درود، وقتتون بخیر. امروز جمعه 17 ژانویه 28 دی ماه در خدمتتون هستم. جمعه هستیم، نوسانات کمی قاعدتا میتونیم داشته باشیم نسبت به اخباری هم که موجوده. به نظر من حرکت آنچنانی امروز نمیتونیم داشته باشیم. خلاصش اینه که اگه دوست ندارید تحلیل کلا ببینید، من خلاصش اول میگم که ممکنه امروز خنثای رو به صعود باشیم، یعنی بیشتر از این من امروز نمی‌بینم بخوایم حرکتی داشته باشیم. چارت دیروزم واسهتون بررسی می‌کنم، یه نگاهی میندازیم که ببینیم چه حرکتی ها دیروز زده. میریم توی فارکس فکتوری، اخبار رو یه نگاهی بندازیم ببینیم امروز اخبار چی هست. ما یه خبر خیلی مهم به روی یوان چین داشتیم، تقریبا خبر سطح 6 یا 5 ایران می‌شده که قبلیش داشتیم 5.4% و فورکستش هم همین بوده. ولی حالا اکچوالی که اومده خیلی بیشتر شده، یعنی 1.2% بیشتر شده و بالاش هم حتی جی دی پی یوان چین هم که می‌بینیم باز یه تغییر بیشتری ها داشته. اصلا این خبر یعنی چی؟ یعنی شاخص تولیدات صنعتی چین، این شاخص میزان اون تغییرات ارزش تولیدات کارخانه‌ای، معدنی، خدمات عمومی و حالا تو این موارد رو میاد نسبت به سال قبل توی قیاس قرار میده، یه معیار کلیدی برای سنجشش قرار میده و سلامت اقتصادی اون کشور رو ارزیابی میکنه که خیلی بیشتر شده نسبت به سال قبل و این به شدت روی بازار کریپتو و بیت کوین تاثیر مثبتی میتونه داشته باشه، چون یوان چین برخلاف دلار آمریکا عمل میکنه و میتونه دلار آمریکا را توی موضع ضعف قرار بده، در عوض میتونه باعث بشه که کریپتو مثبت بشه، رشد اقتصادی چین میتونه دارایی پر ریسک رو بیشتر مثلا هول بده رو به بالا. حالا این میتونه توی کریپتو باشه، میتونه روی طلا باشه، نقره باشه، ولی چون ما بازار تریدمون کریپتو هست دارم کریپتو رو مثلا مثال میزنم. بعد میایم پایین، یه سری اخبار دیگه داریم روی یوان چین که خیلی مهم نیستن. یه خبر قرمز داریم که برای پوند انگلستان، فروش خرده فروشی انگلستانه که نشون دهنده تغییر میزان فروش کالاها توی سطح خرده فروشی یکی از شاخص‌های مهم مصرف کننده ها محسوب میشه. ولی خود پوند انگلیس تاثیر اونجوری نداره روی کریپتو. اگه بخوایم تاثیرش رو در نظر بگیریم که آیا مثلا واقعا تاثیری بخواد بذاره، تاثیرش رو کریپتو میتونه منفی باشه، به خاطر اینکه با دلار آمریکا تاثیر خنثی مثبت میتونه داشته باشه و با کریپتو منفی میشه که البته در شرایط خاصی تاثیر منفیش به تاثیر مثبت عوض میشه. این حالت کلی بود. بعد میایم شاخص نهایی تورم منطقه یورو رو در نظر میگیریم که نشون دهنده تغییرات قیمت مصرف کننده است، به استثنای اون غذا و انرژیایی که چند وقت بهتون میگم، همون سی پی آی سالانه فقط توی حوزه یورو هست که تاثیر خنثی توی بازار میذاره و مجوز ساخت مسکن آمریکا که شاخص برای ارزیابی وضعیت مسکن و بخش ساخت و سازه که تاثیر مثبت روی کریپتو میتونه داشته باشه. حالا من خلاصه میگم چون دارم اینجا فورکست و پرویسش رو میبینم، میگم تاثیر آنچنانی انتظارش رو نمیتونیم بکشیم و داشته باشیم. یه سر میزنیم به کوین گلس، هیت مپ بیت کوین رو ببینیم توی ماهیانه. ما توی مناطق 103,000 تا تقریبا این حول و حوش این حوالی یه سری منطقه لیکویدیتی داریم و اینجاها تقریبا 100,000 تا هم یه سری لیکویدیشن داریم که اینجاها خب نواحی مهمی هست. قاعدتا اگه سبک دیگه کار میکنید نواحی مهمی هست و باید این نواحی ها واسه خودتون پیدا کنید و در نظرش بگیرید. اتفاقی که اینجا میفته اینه که اگه بیت کوین بخواد با همین فشار برسه مثلا به منطقه 103,000 تا، الان تقریبا مثلا 2,000 تا است، برسه به مثلا 103,000 تا یا مثلا 103,500 تا این حوالی، بخواد مثلا تا اون حد برسه، باید یه حجم درست و حسابی بخوره، یعنی نباید همینجوری آروم آروم بره. اگه همینجوری آروم آروم بره، احتمال ریجکتش رو به پایین به شدت زیاد میشه و احتمال اینکه مثلا بخواد مناطق پایینتری رو ببینه بیشتر میشه. باید مثلا یه حجم زیادی بخوره تا اون منطقه رو پامپی رو به بالا ردش کنه. گرفتن اون منطقه ممکنه خیلی سخت باشه، ولی احتمال اینکه حالا بخواد پامپی بشه خیلی زیاده. ولی اگه نه بخواد مثلا همینجوری بره بالا، ممکنه ریجکت بشه. من روی چارت برم نگاه بندازم کندل ماهیانه رو. توی کندل ماهیانه یه همچین موردی که اینجا مثلا ریجکت شد، اینجا هم باید همینجوری پرقدرت مثلا مثل کندل‌های قبلی رو به بالای حرکتی ها داشته باشه. الان 102,000 تا هستیم و قوی بره تا بتونیم ردش کنیم و اونجا هم تثبیت بده، یعنی نه که حالا همینجور فقط رد کنیم بعد برگردیم، تثبیت بده که مطمئنم بشیم. توی ماهیانه بهتون گفتم چند بار
که همراهی خطوط ما متاسفانه نداریم توی کندلا. یعنی کندلا حالا دارن رو به بالا میرن ولی ما همراهی خطوط رو متاسفانه نداریم. یه حالتی اگه مثل اینجا میشد خیلی خوب بوده. الان حالتی که هستیم مثل اینجا هست. حالت اصلیمون الان مثل اینجا هست که یه کندل زدیم اینجا خطوط استاپ شدن، ما یه کندل دیگه زدیم انتظار اینا میتونستیم حالا توی اون شرایط داشته باشیم که ممکنه رو به بالا بره، ولی چون خطوط صاف بوده نرفته و برگشت خورده و اینجا رنج زده و یه اصلاحی داشته، بعداً هم که حالا دوباره روند صعودیشو شروع کرده. الانم همینجا هستیم، یعنی الانم خطوط دارن همون بازی‌ها در میارن که باید نسبت بهش یکم زرنگ‌تر عمل کنیم، چون گذشته بازارم دیدیم تا گول بازار رو دوباره نخوریم. از طرف دیگه ما داریم نزدیک به همون ناحیه 103,000 تا میشیم، فاصله $1000 داریم، منطقه بالا سرمون سقف هفتگیمون بوده، بالاخره داریم این باکسه رو رد می‌کنیم. چند روزه که ما توی این باکسه درگیر هستیم، یعنی با امروز میشه تقریبا 60 روز که ما توی این باکسه درگیریم. اما اتفاقی که داره میفته اینه که ما زمانی که داشتیم حالا رو به بالا میرفتیم حجم می‌خوردیم، زمانی که رفتیم شکستیم این منطقه رو حجممون تقریبا داشت کم میشد. الان هم که دوباره داریم میریم تستش میکنیم باز دوباره حجمی از نظر ADXی نداریم. از نظر خود ایچیموکو ابری هم بخوام در نظر بگیرم ثبات روند آنچنانی نمیتونیم داشته باشیم که بگم ثبات روند داریم، قدرت روندی هم آنچنان نداریم که بخوایم انتظار مثلا شکستش رو داشته باشیم. ممکنه اینجا بازی‌های بیشتری رو انجام بده واسمون، ممکنه ریجکت بشیم با پایین دوباره یه حرکتی داشته باشیم. نمیگم میتونیم، میگم ممکنه، چون یه حالا خبری هست که از همه این اخبار مهمتره، اونم اومدن رئیس جمهور آمریکا هست. پس نمیتونیم انتظارات بیخودی داشته باشیم. همه الان منتظرن ببینن حالا آقای ترامپ میخواد بیاد اون وعده هایی که قولش رو داده به حالا هولدرهای کریپتو رو عملی بکنه یا نه. ممکنه حالا بیاد اون وعده‌هاشو آروم آروم عملی کنه، بازار یکم بریزه، بعدا پامپ شه رو به بالا. کلی موارد هست که به نظر من اخبار الان بیشتر مهمه و تاثیرگذاره تا خود چارت و مثلا موارد این چنینی. فعلا هم چیزی که داریم میبینیم گپ بین 60 تا 93 اتفاق افتاده. کندلا آروم آروم با کندل امروز دارن از اپ خارج میشن. اسپن بی فلت، اسپن آ داره رو به اسپن بی حرکت میکنه. حجمم که بهتون گفتم نداریم، قدرتی هم نداریم. روند لانگ به نظر داره استارت میخوره، اما میگم فشار اونجوری نداریم که منو خیلی سوق بده که بگم آره میتونیم مثلا پرقدرت بریم جلو. انتظار لانگو دارم ولی لانگ خنثی، همون چیزی که اول ویدیو هم بهتون گفتم، یه انتظار اینجوری ازش میکشم. توی 4 ساعت هم نسبتاً دیروز آنچنان تغییری نداشتیم. رو به بالا حرکتی رو داشتیم خب قاعدتاً به خاطر اخباری که بوده، ولی از نظر کیجنسن و خطوط دارم بهتون میگم جا موندگی خطوط وجود داره. ابر جا مونده، کیجنسن جا مونده، 6093 جا مونده، ADX آنچنان قدرتی نداره. DI ها به نسبت قدرت خوبی دارن، حداقل یه پوینت مثبتی اینجا میتونیم داشته باشیم. به سقف کانال نزدیک شدیم. با این شرایط احتمال اینکه بخوایم بازی در بیاریم بیشتره، ولی این بازیو من میتونم پیش بینی که داشته باشم این باشه که بیایم پرقدرت بشکنیم ولی فیکش کنیم. حالا یا بیایم پایین‌تر یا روی این 102,000 تا 103,000 تا اینجوری رنج بزنیم، بعدا مثلا بخوایم یه حرکتی داشته باشیم. من یه همچین انتظاری هم میتونم بکشم. برم ببینم میشه مثلا ناحیه چیزی در نظر بگیرم واسش، میشه 52 تا، میشه تقریبا 25. اینجا ممکنه یه منطقه برگشتی باشه واسه ما، نمیگم قطعی ولی ممکنه. اینجا هم همینطور یکم زودترش بخوام مثلا در نظر بگیرم، یه دونه دیگه هم 63 تا میشه که میشه تقریبا 23. اینجا رو هم در نظر بگیرم، پس یکی شد 21، یکی شد 23 و این یکی هم که 18. اینا رو در نظر داشته باشیم. یکی دیگه نزدیکترش مثلا 17 تاش کجا میشه؟ 17 تاش هم مابین این دوتا میشه. اینم بهترین تحلیل زمانی بود که فعلا نسبت به این شرایط میتونم داشته باشم. برم خطوط پیوت پوینت هم آپدیت بکنم. میگم توی 4 ساعته جا موندگی خطوط ما داریم و به خاطر این جا موندگی خطوط احتمال اینکه بخوایم ریجکت بخوریم یا یه برگشت رو به پایین داشته باشیم خیلی بیشتر میشه. چون ناحیه مهمی هم هستیم، یه آلارمی داره خود ایچیموکو بهم میده. احتمال اینکه حالا یه ریجکت سبک بشیم نه سنگین داریم توی چارت، ولی این ریجکت در حد اصلاحه نه در حد اینکه بخوایم قیمت ها خیلی رو به پایین حرکت بدیم. خطوط پیوت پوینت هم آپدیت بکنم. یه موضوعی هم بهتون بگم، من تحلیل دیروز بهتون اینجا گفته بودم ساعت تقریبا 5:30. من اینجا واسهتون اخبار تحلیل کرده بودم، گفته بودم نسبت شرایط ممکنه این اخبار بر علیه کریپتو باشه که همین اتفاق هم افتاد و دقیقاً بیاید نگاه کنید تحلیل رو. ساعت 5:30 و من بزنم
توی نیم ساعته بیارم بهتر هست. ساعت تقریبا 5:30 ما روند کلیمون نزولی شده. یک کندل خبری نزولی داشتیم ولی همونطور هم که گفتم فقط در حد خبر بوده و روند کلیمون به خاطر حالا اتفاقاتی که هست لانگ رو به بالا صعودیه. پس خیلی نمیتونستیم ریزش داشته باشیم که ریزشمون هم دقیقاً تا ناحیه بوده که ما چند روز قبل کشیدیم. یعنی دقیقاً طبق حالا اون نظریاتی که داشتیم بازار پیش رفته و تونستیم حالا تا حدی خوب عمل کنیم توی این شرایط. چرا میگم تا حدی؟ چون همیشه جای پیشرفت داریم. هیچ موقع خودمون رو دست بالا نمیگیریم که یکم به خودمون مغرور شیم، که همیشه بهترین خودمون رو تو اون لحظه قرار بدیم که الکی ضرر نکنیم. پس احتمال اینکه ما بخوایم رو به بالا حرکتی رو داشته باشیم واسه ما زیاد میشه، چون چندین بارم تستش کردیم. احتمال شادو زدنمون هست، احتمال اینکه کندل حتی بره بالای 102800 تقریبا هست، ولی اینکه تثبیت بده بعداً باید تصمیم بگیریم، ولی احتمالش هست که بره حرکاتی رو داشته باشه تا اون محدوده ها. خطوط پیوت پوینتمون هم اینجا داریم، حتی تا 105000 تا هم به نظر من میتونه حرکتی داشته باشه به خاطر پیوت پوینتی که داریم. ولی باید حواستون باشه اگه میخواید اینجاها پوزیشن باز کنید گرفتنش خیلی میتونه سخت باشه و احتمال اینکه پوزیشن بهتون سخت‌تر بده وجود داره. ممکنه حرکت نهنگی باشه، یعنی یه کندلی باشه که نتونید پوزیشن باز کنید. پس یا باید از قبل باز داشته باشید پوزیشن که درصد ریسکتون رو بالاتر بره، باید خیلی استاپ درستی رو انتخاب کنید، یا اینکه مثلا حالا یه استاپای یه چیزی بذارید که پوزیشنتون رو تو اون روند ورداره رو به بالا حرکت کنه. تحلیل دامیننس تتر و دامیننس بیت کوین دیروز واسهتون گرفتم، دیگه امروز نمیگیرم. احتمال اینکه بخوایم حرکت بهتری یا روی آلت کوینا داشته باشیم بیشتر میتونه باشه واسمون، چون شرایط دیروزا بهتون گفتم احتمال نزول بود دیروز، ولی با این شرایط به نظر بعد از حرکت لانگ خود بیت کوین میتونن آلت کوینا حرکت بیشتری رو بهمون بدن. پس خلاصه تحلیل من میتونه اینجوری باشه که ممکنه تا منطقه 105000 تا حتی بالاتر مثلا تا 106000 تا شادویی داشته باشیم، ولی محدوده کلی من بین 103000 تا 105000 تا هست. بیایم یه حرکتی داشته باشیم رو به پایین، یه حرکت دیگه یا بعدش بزنیم، یعنی مثلا حالا شماتیکی بخوام بکشم یه همچین محدودایی بیایم اینجاها رو به پایین یه حرکتی داشته باشیم. حالا نمیگم خیلی سریع پامپی رو به بالا حرکت کنیم، ممکنه یه کوچولو بیایم رنج بزنیم چون فاصله اینجا زیاد شده و یه خط دیگه اینجاها مثلا من بکشم واسهتون، ولی بیایم یه مثلا رنجی داشته باشیم بعداً دوباره رو به بالا پاشیم یه حرکتی بزنیم. احتمال پایین اومدنش هم میتونه حالا تارگتی بخوام بدم، یکیش خب یک لولش همین 100000 تا میتونه باشه. لول بعدی هم که بتونم ببینم ممکنه مثلا 97000 تا 98000 تا باشه، ولی خب شرط هم وجود داره. فعلا واسه یه لانگ محدوده 102900 تا بهترین جاییه که شما میتونید پوزیشنتون رو باز کنید. واسه اینو مثلا من میذارم اینجا که دیگه قاطی نشه. واسه شورت هم بهترین جای خوبی نیست، ولی این باکس سبز رنگ زودترش میشه این باکس آبی رنگ. منطقه خیلی بزرگه چون نوسانش رو به پایین ممکنه نداشته باشیم یا سخت‌تر داشته باشیم، واسه همین تارگت دادن میتونه سخت‌تر باشه. آخر هفته خوبی یا پیش رو داشته باشید. امیدوارم از تحلیل خوشتون اومده باشه. اگه از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید، سابسکرایب کنید. اگه نظر انتقادی دارین توی کامنت واسه من بنویسین. اگرم کلا از تحلیل خوشتون نیومد میتونید دیسلایک کنید. موفق و پیروز باشید.